از ایجاد شاعری شیرین بیان زمانی ما، یکی از سهمداران راغون که زمان اینجا فعالیت داشته بود، سفر ایوب زاده محزون. آن روز که چون بلو رخشد راغون، بر میلت ما سرور بخشد راغون. امروز به زور خود کنیم بنیادش، بر ما همه عمر زور بخشد راغون. سرای زحمت سازنده راغون، صفا بخشنده آینده راغون. زیننگ ما بشو رخشنده راغون، که بختی ما شود در خنده راغون. الا ای کارزار ننگ راغون، چراغ در ضمیر سنگ راغون. کشا چشم جهان افروز نورت، علیه دیده های تنگ راغون. الا آینده رخشان تاجیک، خروش نبض در شریان تاجیک. بسازیمت ز خشت ننگ راغون، فروزد تا جهان جان تاجیک. به نام تو همه بر وحدت آییم، در طالع نیکی خود کشاییم. تلاش نور می‌ورزیم راغون، که ما بسرشته نور خداییم.